امروز میخوام براتون چند تا میان وعده درست کنم که خودم خیلی دوستشون دارم و میخوام درست کنم بذارم توی یخچال برای چند روز میان وعده داشته باشم. معمولا اهل میان وعده نیستم، اما اگر یه وقتایی بین وعده ها دلم چیزی بخواد که معمولا شب این اتفاق میفته، از این میان وعده هایی که درست میکنم استفاده میکنم. البته بگم یه سری از اینا رو شما حتی میتونید به عنوان صبحانه هم نوش جان بکنید، چون پروتئینشون نسبتاً بالا و خوبه. حالا قبل از اینکه بریم شروع کنیم میخوام به یک سوالی که خیلی از من پرسیده میشه و شاید یه باور غلطیه که وجود داره جواب بدم. همیشه به من میگن که چرا میان وعده نداری؟ من تو اکثر وعده های غذایی میان وعده ندارم. خیلی کم پیش میاد که میان وعده بخورم و این رو وقتی نشون میدم مخاطب اینطوریه که چرا میان وعدت کمه یا چرا میان وعده نداری. علت اصلی هم که اینو میپرسن، حالا جدا از این که براشون عجیبه که من بین وعده ها گرسنه نمیشم، اینه که این باور غلطه که میگن میان وعده اگه نخوری متابولیسم و سوخت و ساز بدن میاد پایین. این باور غلط وجود داره که ما اگه وعده های کوچیک کوچیک بخوریم و تعدادش رو ببریم بالا، بدن ما واسه هضم کردن اونها انرژی بیشتری میسوزونه، در حالی که این باور غلطیه. بدن ما در واقع برای اون کالری دریافتی که ما تو کل روز داریم انرژی میسوزونه و به ازای اون کالری سوزی داره. یعنی اینطوری نیست که ما اگه بیایم 1200 کالری رو مثلا توی یه وعده برسونیم به بدنمون همونقدر انرژی برای هضمش مصرف میکنه که ما 1200 تا رو بیایم تقسیم کنیم به وعده های مثلا 200 تایی 300 تایی و چند تا وعده بکنیم، هیچ فرقی نمیکنه. این که من خودم بین وعده ها میان وعده ندارم به خاطر اینه که معمولا وعده های اصلیم رو خیلی پروپیمون میخورم و پروتئین خوبی دارن و باعث میشه که من سیر بمونم از صبحونه تا ناهارم، از ناهار تا شامم. اگرم یه روزایی این اتفاق بیفته و حالا وعده اصلی پروتئین کمتری داشته باشه یا کرب شکم کم باشه، زودتر گرسنم بکنه، میان وعده هم میخورم و مشکلی هم باهاش ندارم. اما به طور کلی خوردن میان وعده برای من خیلی چیز روتینی نیست. یه دلیل دیگه‌ش هم میتونه این باشه که ما وقتی که سیر هستیم چرا باید میان وعده بخوریم و بدنمون انسولین ترشح بکنه. من خودم یادمه یه زمانی که رژیم میگرفتم، از این رژیمایی که مثلا حالا یه کف دست نون و اینا داره، و برای من ساعت 10:30 مثلا 8:30 صبح 9 صبح صبحونه گذاشته بودن و ساعت 10:30 11 یک میان وعده. من یه روزایی واقعا گرسنه نبودم، ولی وقتی که به اون متخصص تغذیه میگفتم من گرسنه نبودم میان وعده‌مو نخوردم، اینطوری بود که نه باید بخوری، چرا نباید بخوری؟ و من یه مدت شروع کردم به خوردنش و اینطوری شده بودم که منی که اصلا بین وعده ها گرسنم نمیشد خیلی بیشتر احساس گرسنگی میکردم. و بعد از اون که یکم راجبش خوندم و مطالعه کردم اینطوری بودم که اصلا چرا ما باید وقتی گرسنه نیستیم یه چیزی بخوریم و بدنمون انسولین ترشح بکنه. از اونجا به بعد بود که من کلا میان وعده رو بیخیال شدم و سعی کردم وعده های اصلیمو خیلی پروپیمون و با پروتئین خوب بخورم و میان وعده نخورم. اما بازم میگم هر وقت گرسنم بشه میان وعده هم میخورم و میرم سراغ همینا. میان وعده های خوشمزه ای هم میخورم، اصلا اینطوری نیستم که یه چیز الکیه مثلا تخم مرغ آبپز و اینا بخورم. حالا یه سری میان وعده ها هستن که خب آماده و در دسترسن، مثل شکلات تلخ. مثلا من وقتی که هیچی ندارم و دم دستم چیزی نیست معمولا شکلات تلخ میخورم، مثلا با چند تا بادوم درختی یا شکلات تلخ با یکم میوه. ولی وقتی قبلش حوصله داشته باشم یا از قبل مثل الان آماده کرده باشم میرم سراغ اینا. حالا به ترتیب بریم که درستشون کنیم. قبلش هم همین الان تو کامنت ها بهم بگید که شما اهل میان وعده هستید یا نه. سابسکرایب هم یادتون نره، چون هر سه‌شنبه و جمعه اینجا براتون ویدیو داریم. سه‌شنبه ها معمولا ولاگ و سرگرمی، جمعه ها معمولا یه چیز کاربردی. خب ببین، اولین چیزی که من همیشه درست میکنم و تو یخچال دارم و خیلی کمک میکنه بهم که میان وعده دلم بخواد یا گرسنم بشه یه چیز راحت خوشمزه درست کنم، گرانولاه. البته میتونید از این گرانولا آماده ها بگیرید خب و همیشه داشته باشید. من اینا رو دارم. حالا این سری چون خودم گرانولا درست نکرده بودم اینو توی سوپرمارکت دیدم و گرفتم. معمولا وقتی که گرسنه بشم ماست یونانی، چون پروتئین بالایی داره، حدود مثلا 100 گرم ماست یونانی میریزم و 100 یا 200 گرم، بین 100 تا 200 گرم ماست یونانی روشم از این گرانولاها و اگه دلم میوه بخوادم یه کوچولو میوه روش خورد میکنم. حالا میتونه میوه فصل باشه مثل شلیل و انجیر که الان هست یا موز. اما اگر به هر دلیلی این گرانولا رو ندارید
میخوام بهتون یه گرانولای خونگی خیلی راحت و ساده یاد بدم که اینو میتونید همیشه درست کنید و توی یخچال داشته باشید و هر وقت درست شده روی ماست بریزید و نوش جان کنید. برای درست کردنش نیاز داریم به جو 2 سرپرک. من یکم بیشتر جو میریزم. فقط حواستون باشه که جو 2 سرپرک بریزید. جو پرک یه وقت نرید بگیرید. جو 2 سر فوری صبحانه. این میره داخل فر. میتونید توی تابه هم تفتش بدید یکم رنگش قهوه‌ای شه، ولی من میذارمش تو فر که توی فاصله که درست میشه یه میامده دیگه براتون درست کنم. میذارمش توی فر 180 درجه به مدت 15 تا 20 دقیقه. یه چیز دیگه که من خیلی دوستش دارم و به عنوان صبحانه یه وقتایی استفاده میکنم ازش، اوتمیله. البته الان میخوام اوتمیل یخچالی درست کنم، چون اینو میذارم توی یخچال یه شب تا صبح میمونه و خیلی نرم میشه و خیلی خوشمزه. اما یه مدل اوتمیل هم هست که شما میتونید رو گاز درست کنید. من معمولا اونو صبحونه درست میکنم. درست کردنش هم این شکلیه که 3 تا قاشق غذاخوری جو 2 سر به همراه یه لیوان شیر، من معمولا شیر گیاهی استفاده میکنم، میذارید روی گاز و هم میزنید و یکم که گرم شد اگه پودر پروتئین دارید بهش پودر پروتئین اضافه کنید، اگه ندارید که هیچی. یه قاشق غذاخوری کره بادوم زمینی روی گاز بهش اضافه میکنید و شروع میکنید به هم زدن تا وقتی که این یه بافت حلیم طور پیدا بکنه و در آخر اگر پودر پروتئین نزدید زیرشو خاموش کنید و بهش یه قاشق غذاخوری یا یه قاشق چایخوری عسل بزنید و هم بزنید و تمام. آخر سر هم بریزید روی توی کاسه و روش موز یا هر میوه‌ای که دوست دارید خورد کنید. خیلی خوشمزه میشه. اما این یخچالیشو هم الان ای وای خاک سرم این شارژش تموم شد. البته که این کاری نداره، فکر کنم خودتون بلد باشید، ولی به هر حال من 2 قاشق غذاخوری جو 2 سر میریزم، اندازه نصف لیوان شیر گیاهی یا شیر لبنی فرقی نمیکنه، یه قاشق چایخوری دانه چیا برای اینکه پروتئین و فیبرش رو بیشتر کنه. اینو یکم هم میزنیم. من پودر پروتئینم اضافه میکنم ولی اختیاریه، اگه ندارید نزنید. در کل اگه ورزشکارید من پودر پروتئین رو پیشنهاد میکنم. حالا یا ورزشکارید یا براتون پروتئین دریافتی مهمه، خیلی پیشنهاد میکنم. و یه سری چیزا هم خودشون یکم شیرینه دیگه شیرین میکنه و نیاز به شیرین کننده نداره. من نصف اسکوپ میزنم به این و دیگه بهش چیزی شیرین کننده نمیزنم. اما اگه شما ندارید بهش عسل اضافه کنید. اینو هم میزنیم. من یه نصف موزم داخلش خورد میکنم. خب این میره توی یخچال و ببین الان ساعت 12 ظهره، این تا ساعت 6 هم آماده است. ولی خب مثلا شما میتونید روزهای قبل درست کنید و بذارید توی یخچال و اینکه میتونید تعداد بیشتری ازش درست کنید و تا مثلا 3 روز داشته باشید، چون داخلش شیر گیاهی داره 3 روز قابل استفاده است. ولی اگه شیر لبنی استفاده میکنید اون شیر لبنیتون تاریخ انقضاش تا هر روزی باشه میتونید توی یخچال درست کنید و نگه دارید، ولی معمولا دیگه بیشتر از 3-4 روز نباشه دیگه. مثلا میتونید 3 تا از اینا درست کنید، حالا یا تو این یا تو این شیشه هایی که یکم بزرگتر باشه و اینطوری هر روز یه میامده خوشمزه دارید. حتی به عنوان صبحانه هم گفتم میشه ازش استفاده کرد. کالری و پروتئینش هم بعدا حساب میکنم براتون مینویسم اینجا. خب ببین سومین میان وعدمون خیلی چیز خوشمزه‌ایه و اینکه داخلش آرد سفیدم داره و هیچ ایرادی نداره چون خیلی پروتئین زیادی داره و الان براتون درستش میکنم. اینو میتونید به عنوان صبحونه هم بخورید، به عنوان عصرونه هم بخورید، خیلی خوشمزه است. به یه دونه قالب کمربندی قطر 16 من برداشتم و برای کاغذش هم من از کاغذ ماکروفر همیشه استفاده میکنم. ایر فرایر خیلی خوبه و نچسبه. حالا هر ظرف دیگه ای دارید که تو این اندازه است واسه این خوبه.
خب بچه ها، تا کیکمون داره میپزه این گرانولامون رو درست کنیم. ببین این الان افر در اومده، حالا خیلی قهوه‌ای نشده ولی اوکیه. ما فقط میخواستیم که یه ذره بپزه. همینجور که گرمه بهش عسل اضافه میکنیم. من یه قاشق غذاخوری تقریبا بهش عسل اضافه میکنم. بعد این شکلی همش میزنیم. ببین وقتی که تازه داغه بیاریدش بیرون عسل رو اضافه کنید اینجوری نمیشه. الان یکم گوله گوله شد چون که من تا این کیک رو بذارم داخل فر و اینو درارم و اینا یک کم از دما افتاد، ولی وقتی که حسابی داغه بزنید قشنگ عسل آب میشه بینش و همه قسمتاش شیرین میشه. خب این بیس اصلی گرانولاه، ولی شما میتونید چیزهای بسیار زیادی بهش اضافه کنید. الان من خودم یه کوچولو بادوم بهش اضافه میکنم، توش خورد میکنم. میتونید گردو خورد کنید، میتونید انواع مغزیجات، و یه کوچولو هم اگه دوست دارید شکلاتی بشه شکلات تلخ من توش خورد میکنم. خیلی دوست دارم، خیلی خوشمزه میشه. در حد مثلا 7-8 تا دونه بادوم میشه. البته پرک بادوم خیلی بهتره بچه‌ها چون نرم‌تره. این یکم سفت الان دارم فکر میکنم که نکنم، دندونم میشکنه. اگه پرک بادوم داشتید پرک بادوم توش خورد کنید، اگه نه گردو. من شکلات تلخ توش خورد کنم. خب اینو مجدد هم میزنیم. این دیگه ساده ترین و بیسیک ترین مدل گرانولاه. من میریزمش تو همین شیشه جو 2 سره. حالا من ماست و گرانولا رو هم درست کنم. اول یکم ماست یونانی میریزیم، یا هر ماستی که دوست دارید، ایسلندی، یونانی، ماست معمولی، سخت نگیرید. یه قاشق از این، دوباره ماست، دوباره یه قاشق از این. شلیل هم اگه شلیل شیرین دارید خیلی خوشمزه میشه. حالا میتونید این لابلای اینجاها هم شلیل رو خورد کنید، تو اون قسمت ها هم شلیل بریزید. حالا من دیگه ساده ترین حالتش رو درست کردم. با انجیرم خیلی خوشمزه میشه. این شکل. ببین یه میان وعده دیگه ای هم که خیلی میتونه بهتون کمک کنه و دم دستیه، تا من امروز نتونستم درستش کنم. فکر میکردم که نخود دارم، نخود آبگوشتی، ولی نداشتم. حمص میخواستم براتون درست کنم، چون حمص با هویج و خیار خیلی خوشمزه میشه و خیلی میان وعده خوبیه، مخصوصا وقتی شبا میخواید فیلم و اینا ببینید. مثلا در حد یه پیاله کوچیک حمص بریزید و با خیار و هویج بخورید، خیلی جوابه. هم سیر نگهتون میداره هم خوشمزه است. حالا اگه از این حمص آماده ها پیدا کردید اینا هم خوبه. 160 گرمیه، کالریش هم توی هر 100 گرمش 190 کالریه. مثلا شما تو هر سرو 50 گرم هم بخورید، یعنی ازش بردارید در حد 50 گرم با خیار یا هویج، میشه حدود کالریش حدودا مثلا 50 کالری، که به نظرم خیلی اوکیه و مناسبه. اما اگه حالا اینو به هر دلیلی پیدا نکردید، حمص آماده هستش دیگه، ولی دوست داشتید که خودتون درست کنید. من همیشه خودم درست میکنم. میگم الان چون نداشتم، فکر میکردم دارم ولی نداشتم، نتونستم براتون درست کنم. اینجا ویدیوشو براتون میذارم این بغل، و دستور دقیقش هم براتون تو دیسکریپشن مینویسم. اونم خیلی چیز خوبیه و تا 4-5 روزم توی یخچال میتونید نگهش دارید. حتی واسه دانشگاه و اینا میتونید داخل مثلا این شیشه هایی که یکم بلندتره کفش بریزید و هویج و خیارتون رو بذارید داخلش، خرابم نمیشه. مثلا دانشگاه و مدرسه و اینا بخواید ببرید، اونم خیلی چیز جوابیه. یه میان وعده خیلی ساده هم که دیگه فکر می‌کنم همتون میدونید، کره بادوم زمینی با نون توسته که قبل باشگاه هم خیلی جوابه بخورید. و همین دیگه. من توی میان وعده خیلی آدم خلاقی نیستم، هرچی تو غذا تو ذهنم زیاده که چی بخورید میشه پروتئینش خوب باشه، خوشمزه باشه و اینا. میان وعده همین چند تا رو بلدم که احتمال داره خیلیاتون الان بلدش باشید، ولی به هر حال من گفتم حتی اگه یه دونه‌شو بلد نبودید بهتون ایده بده که درستش کنید. همین، منتظرشیم که کیکمون هم آماده شه و
این ویلاگو به پایان برسونیم. این 2 تا نکته داره، یعنی الان تست کردم. کم شیرین شده. الان به ذهنم رسید که من استویا خریده بودم و میتونستم استویا بزنم. چرا این کارو نکردم؟ برای شیرین کنندش اگه استویا دارید استویا بزنید. این پودر پروتئینی که من زدم واسه این حجم مواد اونقدر شیرینش نکرد، اما خیلی بافت باحالی داره. بافتش قشنگ چیز کیکیه و اون تیکه هایی که انجیر میاد باهاش خوشمزه است، یعنی شیرینی رو حس میکنی. این شکلی بافتش خیلی خوشمزه است، قشنگ چیز کیکیه. تازه من دارم گرم میخورم، این باید بره توی یخچال و خنک شه. و مهمترین نکتهش اینه که کلش 500 کالری داره و 37 گرم پروتئین، یعنی نصف اینم شما بخورید کلا 250 کالری با چقدر پروتئین؟ نزدیک 20 گرم پروتئین. آره دیگه، نزدیک 20 گرم پروتئین و به نظرم میامده خیلی خوبی میتونه باشه. فقط تنها ایرادی که میتونم بهش بگیرم شیرینیش کم شده. این تیکه‌ایش که توش انجیر داره معرکه است. اینو حتما درست کنید، پیشنهاد میکنم. ولی سعی کنید که عسلش رو بیشتر بزنید. اگه پودر پروتئین دارید پودر پروتئینتون رو کاملی اسکوپ یا حتی 2 اسکوپ بزنید، یا استویا از همه فکر کنم بهتر بشه. ولی این قسمت هایی که میوه داره عالیه. این ویلاگو همینجا به پایان میرسونم بچه‌ها. امیدوارم که براتون کاربردی بوده باشه. به هم بگید تو کامنت ها که این مدل ویدیوها رو بیشتر بذارم یا نه. و اینکه ویدیوهای آشپزی رو میذارم تو پلیلیست سولی کوک. یعنی من چند تا پلیلیست دارم، یکیش ویلاگه، یکیش سفره، یکیش سولی تاکه که میام باهاتون رو در رو صحبت میکنم و سولی کوک هم دارم اضافه میکنم. مواظب خودتون باشید. سه‌شنبه میبینمتون.